محرم اومده خوابم یا بیدارم، محرم اومده باید پیراهن مشکیمو بردارم. ازت ممنونم این که مهلتم دادی، ازت ممنونم و خیلی دوست دارم نه از الان که از وقتی به دنیا اومدم دیدم که هر کس که تو رو میشناست دیوونت، حیرون و جلد خونت. چی داره اسمت حسین، چی داره اسمت حسین، چی داره اسمت؟ اسم تو اسم اعظمه، مثل خدا مسلمه. از تو و از ارادتم هرچی بگم بازم کمه. شبیه بچه ها میگن دوست دارم یه عالمه، دوست دارم عزیز دلم.